دل مقیمی کوی جانان است من اینجا غریب، چون کند بیچاره‌ای مسکین تنها غریب. خدایا کی به وطن برمیگشته باشی، تا به کی در این ملک بیگانه سرسام و آواره میگردی. وطن من رو یاد کردی، کوههای سر به فلک پیچیده‌اش را، باغ و چمنهایش را، با پای شیرین و چشمه های زلالش را یاد کردی. ما را از وطن فقط همین دریا جدا میکند. چه نسیمی فاره می‌وزیده ایستاده است. خدایا به مشامم روی خاک وطن را آورده ایستاده است. میگویم که در تاجیکستان آرامی از جنگ نام و نشانی نیست. جوانی خیور و بهار و ناموس به میدان آمده، مردم را در گردش سرجم نموده، به آنها وحدت پیشکش کرده. همه به مهنت آسایشته برگشتند، اما ما در اینجا در غریبی جان به سختی اتحاد مسکین کمال. وا غریبی، وا غریبی، وا غریبی، وا غریب. آی مردم آرام شوید. برادران و خواهران دور از وطن، شما را خانه‌تان، زمینتان، باغتان، مکتبتان و پیشاوردان و نزدیکانتان انتظار. تاجیکستان به خط اجدادی شما را انتظار است. می‌دانم سرزمین افغان برای شما نشیمنگاه است، ولی نباید خاک وطن از تخت سوارزان خشک است. تا اینکه امانی نشد، تا فرد آخری از دیگر دولت ما بر نتوانید، با مسکن دائمی خود بر نتوانید ما خود رو آوری کنید. مردم برخیزید، از خیمه ها برآیید. خود جناب ما را به وطن دعوت کرده ایستاده، به وطن برمیگردیم.